خب سلام، امیدوارم که خوب باشین. امروز میخوایم نحوه خرید در از تیکت یا به قولی همون بوک کردن تیکت رو از طریق اپ موبایل به قولی بریم با هم جلو و ببینیم به چه صورت هست. یه چند تا نکته داره و برای هر دو تا دستگاه، یعنی هم برای دستگاه iOS آیفون و هم برای دستگاه اندرویدی، میخوایم بریم ببینیم به چه صورته. قبل از اینکه واردش بخوایم بشیم، من یه نکته رو بگم. این اپ های بین المللی هستش و فقط مربوط به یک کشور نیست، یعنی کل کشورهای جهان رو داره و تمام جاهای دیدنی جهان رو شما به راحتی میتونید توی سرچ بکنید و بوکش رو انجام بدید. خب ما برای ادامه به تب باید اسکرین ریکوردر هر دو دستگاهمون رو روشن بکنیم و بریم سراغ دانلود برنامه. خب برنامه‌ای که میخوایم امروز بریم سراغش یه اپی هستش به نام وگو که من براتون مینویسم، مثلا خود اپو بهتون نشون میدم دیگه. تو اینجا برنامه وگو برنامه خیلی خوب و رادستی هستش که شما میتونید از این اپ ها زیاده، خیلی از این اپ ها هست و حتی تو خود سایت هم شما میتونید پیدا کنید وبسایت هایی که این آفر رو داره و شما میتونید بوکتون رو انجام بدید، علل خصوص در رابطه بحث امارات و دبی که روند به چه صورت هست و شما چه چیزهایی پیش رو دارید و چه کار میتونید انجام بدید. خب ابتدا کار رو با دستگاه iOS شروع میکنیم، وارد برنامه اپستور میشیم، منتظر میشیم تا برنامه اپستور اطلاعاتش بالا بیاد، باز بشه کامل. خب در قسمت سرچ برنامه وگو رو ما سرچ میکنیم. خب برنامه وگو رو بالا آورد، برنامه های مرتبط با این سبک برنامه ها رو میاره براتون. خب ما الان اینجا با برنامه وگو کار داریم، میبینید آیکونی سبز عکس هواپیماست، میزنیم و منتظر میشیم که بره برای دانلود کردن و بعدش هم نصب. و اگر نگاه بکنید این برنامه اینقدر برنامه محبوبی هستش که 5 ستاره کامل رو از طرف اپستور گرفته و خیلی از افرادی که جهانگرد توریست هستن و کشورهای مختلف سفر میکنن از این اپ استفاده زیادی میکنن، هم برای بوک کردن هتل و پرواز و هم آفرهای مختلف در کشورهای در از مختلفی که جاهای دیدنی و توریستی زیادی داره. خب برنامه‌مون دانلود شد، اوپن رو میزنیم، وارد برنامه میشیم، دسترسی هایی که میخواد رو بهش میدیم. اینجا allow while using app، زمان استفاده از اپ، مجدد allow اجازه رو بهشون میدیم، زبان رو انگلیسی انتخاب میکنیم، منتظر میشیم که صفحه کامل باز بشه تا بگم که باید چه کار بکنیم. خدمت شما عرض بکنم که در قسمت پایین میبینید که یه 5 تا گزینه داره: هوم، اکسپلور، آفرز، ستوریز و اکانت. میرید اول قسمت اکانت و خدمت شما عرض کنم اولین گزینه لاگین هست، لاگین رو میزنید. خب ببینید مثلا معلوم به من آفر داد که پیشنهاد داد که میخوای با اپل آیدیت چیز کن. اونی که آیفون داره خب خیلی راحت میتونه با اپل آیدیش به قولی رجیستر انجام بده. بریم با همین اپل آیدی انجام بدیم. خب الان نگاه کنید اکانت رو برای من بر طبق اپل آیدی مورد. حالا یه نکته ای که اینجا هست،
گزینه بعدی اون منطقه هست که به شما نشون میده حالا مثلا یونایتد استیت، شما میتونید عوضش کنید بر طبق کشوری که هستید. فقط گزینه بعدیش که زده کرنسی، کارنسی واحد پولی هستش که به شما نمایش میده. شما بر طبق کشوری که هستید یا میخواید برید کارنسی رو عوض کنید. الان دلار امریکا رو نشون میده. شمایی که الان میخواید امارات هستید یا میخواید امارات برید، بیایید بر طبق همین اولین گزینه AED، امارات درهمز، واحد پول رو بر طبق درهم کنید. اینجا دیگه کار خیلی خاصی نداریم، رجیستر رو انجام دادیم، میریم تو قسمت هوم و خدمت شما عرض بکنم که میریم در قسمت هوم. خب الان در قسمت هوم صفحه اصلیمون رو داریم. اگر نگاه کنید دو تا گزینه داره، اولی فلایت، دومی هتلز. زیر اینا باز دو تا گزینه است. گزینه دومیش عکس یه برجه که زده اکتیویتیز. وارد اکتیویتیز بشید. خب اینجا شما توی قسمت سرچش بزنید دبی. دبی رو انتخاب کنید. اجازه بدید که صفحه باز بشه. و یه نکته ای، کسایی که ایران هستند و این روند و پروسه رو دارن انجام میدن، خاطرتون باشه که حتما کل زمان فیلتر شکن یا همون وی پی انتون روشن باشه. خب آفرها رو داره میاره. از همین بالا نگاه کنید، آکوا واتر پارک هست، نمیدونم لگولند هست، IMG World هست، چیزهای مختلف هست که میتونید برید ببینید. یا همین قسمت پایین بیگ باوس هست، دوبه گاید هست. حالا ما الان اینجا در اس برج خلیفه رو داریم و لول 124 و 125 قیمتی که در نظر گرفته شده در اس 121 درهم. روش میزنیم که در اس باز کنه آفر رو. برج خلیفه تیکت لول 124 و 125، لول های بالاتر هم داره، 148 هم داره، ولی اینجا الان آفری که داریم برای لول 124 و 125 هستش. خب یه تعداد اطلاعات رو داده که به چه صورت هست، اونها رو خودتون بخونید و ریویو هایی که مردم دادن نظرشون رو در رابطه این اپ و در اس بوکی که انجام دادن و اونا رو خودتون بخونید دیگه، وقتمون تلف نشه. این قسمت پایین، قسمت پایین یه گزینه زرد به نام پیک اند دیت. قسمت پایین یه دکمه زرد هست، یه گزینه زردی به نام پیک دیت، روش میزنید، منتظر میمونید که بره صفحه بعدی. خب اینجا زمان رو از شما میخواد. ما فرض رو برای این میذاریم که میخوایم 8 جنوری یک شنبه بریم، میشه یک شنبه 8 جنوری 2023. منتظر میشیم تا صفحه باز بشه کامل. خب دو تا گزینه بهمون داده، یکی فقط گفته سانرایز تیکت به اضافه بریکفاست صبحونه که لول 124، بعدی جنرال ادمیشنه که لول 124 و 125. من ترجیحاً لول 124 و 125 انتخاب میکنم. شما میتونید اون بالایی رو همراه با بریکفاست و با همراه با صبحونه رو انتخاب کنید، ولی من دومی انتخاب میکنم. میگه چه ساعتی؟ قطعاً صبح باشه بهتره دیگه، چون شما میخوای از اون ویو استفاده کنید. میگم که خب من میخوام 10 صبح باشه. حالا این قسمت گفته مشخص کنید که چند نفرید، چند نفر بزرگ سالید. اگر یه نفرید، یه نفر اگر تعداد بیشتره، از اینجا با این دکمه میتونید کم و زیادش کنید. اگر بچه دارید بازم میتونید اینجا مشخص کنید. ما اینجا یک نفر ادالت رو بزرگسال انتخاب میکنیم. توتال پرایسی که برامون زده 176 درهم هست، میزنیم رو بوک ناو.
منتظر میشیم تا بره صفحه بعدی. خب تو صفحه بعدی خدمت شما عرض کنم نشون داده اون چیزی که شما انتخاب کردین رو، میایین پایین تر. این قسمت باید اطلاعاتتون رو بزنید، اطلاعاتتون رو دقیق بر طبق پاسپورتتون بزنید. بر فرض مثال من میزنم یه چیز علکی پلکی به نام پدرام یوتیوب، اینم که اون ایمیلمه. اگر شماره موبایل هر کشوری دارید، فکر کنم ایران هم جزش هست، ببین کشور مختلف هست، میتونید شماره‌هاتون رو استفاده کنید و شماره ایران هم احتمالاً باید باشه دیگه. شماره ایران، بله شماره ایران هم هست، میتونید شماره ایران رو هم انتخاب کنید. اگر شماره چیزو دارید، اماراتو دارید، میتونید شماره اماراتو بزنید مثلا. خب نکست رو میزنید. اوکی نکست رو که زدید، میرید اینجا. حالا مثلا این اطلاعات رو برای شما ذخیره میکنه به عنوان دیتیل، کانتکت دیتیل. خب اینجا مسئله اصلیه، این قسمت، قسمتی که مهمه، پیمنت متد توی این برنامه ها، به خاطر اینکه افراد خیلی زیادی از سراسر جهان خب سفر میکنن به کشورهای مختلف، مخصوصا امارات، شهر دبی، این پیمنت ها به صورت درس آنلاینه و شما باید از طریق کارت های بین المللی مثل مسترکارد، ویزا کارت، کردیت ها در از پرداختتون رو انجام بدید. و کارت های بین المللی با هم در ارتباط هستن، بانک ها به قولی با هم در ارتباطن، که متاسفانه ایرانی هایی که داخل ایران زندگی میکنن این گزینه رو ندارن. ایرانی هایی که خب دو تابعیتی هن دارن، بانک دیگه اون کشوری که تابعیت دارن میتونن استفاده کنن و اینجا رو کامل پر کنن، اسم کارت رو کارت رو میزنن، شماره کارت، اکسپایر دیت، زمان در اس اکسپایر شدن کارت، انقضای کارت، و اینجا هم که همون سی وی ویدئویی که ما روی کارت ایران هم داریم، و بعد گزینه نکست رو میزنن. خب اینجا این قسمت یه مقداری خب بحث برای ایرانیای داخل ایران سخت میشه. چرا؟ چون تا این جا رو پر نکنن و پیمنت رو، این پول، این رو، این عدد 176 درهمی که این پایین زده رو پرداخت نکنن به صفحه بعدی و تایید بعدی نمیرند. خب حالا اینجا باید چه کار کرد؟ برای گوشی‌های اندروید، سیستم عامل اندروید، ما باید ابتدا بریم برنامه گوگل پلی استور یا همین پلی استور مثلث معروف و مشهور چند رنگ رو باز میکنیم و در اینجا باز مجدد برنامه وگو رو سرچ میکنیم و منتظر میمونیم که برنامه رو پیدا بکنه با همون در اس آیکون رنگ سبز و عکس یک هواپیما. این اینستال رو میزنیم، منتظر میمونیم که در اس دانلود انجام بشه و بعد از اینکه دانلود به اتمام رسید، اینستال یا همون ستاپ انجام شه و بتونیم وارد برنامه بشیم. مجدد خدمت مردم عزیز که در ایران هستن عرض میکنم که به خاطر شرایطی که در حال حاضر وجود داره و بعضی از این برنامه ها که به صورت حالا دیفالت فیلتر شده، شما باید از فیلتر شکن یا همون وی پی ان استفاده کنید، پس از همون ابتدا وی پی انتون رو روشن نگه دارید. خب ما منتظر میمونیم که این برنامه به طور کامل دانلود بشه و ادامه مرحله رو بریم جلو. اگر اینجا هم دقت بکنید، برنامه های مشابه این برنامه رو، مخصوصا بوکینگ که دیگه برای همه عزیزان آشنا هستش، معرفی میکنه و پیشنهاد میده که از این برنامه هم، برنامه ها هم میتونید استفاده کنید. خب برنامه‌مون دانلود شد، نصب شد و روی اوپن میزنیم.
منتظر میشیم که برنامه به طور کامل باز بشه و صفحه ابتدایی رو به ما نشون بده. خب در پایین مثل در از سیستم عامل iOS برای گوشی آیفون و محصولات اپل 5 گزینه رو اون پایین میبینید. 5 گزینه رو اون پایین میبینید: هوم، اکسپلور، آفرز، استوریز و اکانت هستش. ما باید ابتدا وارد اکانت بشیم. خب بالاترین گزینه، اولین گزینه، گزینه لاگین هست. خب در قسمت لاگین ما 3 راه برای در اصل لاگین داریم که همون رجیستر کردن: لاگین ویت ایمیل، لاگین ویت فیسبوک و لاگین ویت گوگل. خب ایمیل که باید یه ایمیلی رو بدین و به قولی مراحل رو برید. لاگین ویت گوگل احتمال زیاد همون بحث اون گوگل پلی هست که گوگل استوری هست که شما از قبل روی دستگاهتون ست کردید. چه مرحله اول روی این بزنید، یعنی قسمت ایمیل، یه ایمیلی رو اینجا میدید و یه پسوردی رو میدید و در اصل لاگین میکنید، یا اگر ندارید میتونید create a Vigo account رو بسازید از این پایین. ما پایین ترین مرحله لاگین ویت گوگل رو میزنیم، ببینیم که از همون گوگل اکانتی که هست بتونیم استفاده کنیم. خب یه تعداد از اکانت هایی که شما ممکنه از قبل داشته باشید رو به شما نمایش میده. من از این آخری استفاده میکنم و اعلام میکنم که رجیستر رو با اون انجام بده و در آخر یه پیغامی داد که گفته Welcome to Vigo و اعلام کرده اون به قولی اون آفر و مسائل بحث تراول رو انجام بدید. استارت رو میزنید، توی اکانت مجدد برید لطفاً، میبینید که پدرام رو مشخص کرده. گزینه دوم گزینه ای هست که برای منطقه شماست که به صورت دیفالت روی United States هستش، روی آمریکاست. اون رو میتونید بر طبق جایی که هستید مشخص کنید. و گزینه سوم گزینه کارنسی هستش. گزینه کارنسی بحث واحد پول هست که به صورت دیفالت روی USD هست، روی دلار آمریکاست. شما این رو میتونید انتخاب کنید بر طبق کشوری که سفر کردید. در حال حاضر صحبت ما روی امارات هستش و روی AED یا همون امارات دیرهم AED در اصل انتخاب میکنید. وقتی این رو انتخاب کردیم مجدد به گزینه اول، یعنی گزینه هوم میریم. در بالا قسمتی که 2 تا گزینه ابتدایی رو میبینیم عکس یه هواپیما فلایت سند و گزینه بعدی هوتلز هستش. زیر اون باز 2 تا گزینه هست که گزینه دوم اکتیویتیز که عکس یک برج رو هم تاور رو هم داره رو روش انتخاب میکنید. دقیقا مراحل مثل مراحل در اصل iOS یا همون سیستم عامل آیفون هست. روی قسمت بالا ما دبی رو یا همون دبی رو انتخاب میکنیم و اولین گزینه دبی رو میزنیم. منتظر میشیم که آفرهایی که مربوط به در اصل امارات و شهر دبی هست رو بیاره مجدد، مثل مرحله قبل. در اصل سیستم عامل iOS میبینیم که اکوا ونچر واتر پارک هست، لگولند هست، همه اینها رو داره نشون میده. یه ذره میایم پایین تر و بعد از بیگ باس و اون بحث بوت میبینیم که آفر برج الخلیفه هستش و قیمتش رو هم به صورت دیفالت 120 درهم زده. روی اون کلیک میکنیم و منتظر میشیم که صفحه باز بشه. خب اطلاعاتی که وجود داره مثل قبل هست، لولمون 124 و 125. اطلاعات رو لطفا خودتون بخونید چون نمیخوایم ویدیو طولانی بشه. گزینه پایین یه گزینه نارنجی به نام پیک دیت که باید اینجا زمان رو مشخص کنیم. منتظر میشیم وارد تاریخ ها بشه. مجدد ساندی 8
جنوری 2023 رو انتخاب میکنیم، منتظر میشیم که دو گزینه رو برامون بیاره به عنوان اون پکیج. خب گزینه اول سانرایز تیکت به اضافه بریکفاست هست، به اضافه صبحانه هستش که فقط لول 124 اونلی رو داره، و گزینه دوم جنریشن ادمیشن هست که لول 124 و 125. ما دومی رو انتخاب میکنیم. خب میگه چه ساعتی میخواید؟ بهترین ساعت عمدتا صبحه که بتونید ویو خیلی خوبی رو از بالای برج خلیفه داشته باشین. من 10 صبح رو انتخاب میکنم مجدد مثل قبل. اگر افراد بیشتر از یک نفر هستید اینجا مشخص میکنید، در این قسمت مشخص میکنید که چند نفرید و بر طبق همون قیمت تغییر میکنه. خب اینجا ما یه نفر هستیم، اگه بچه همراهمونه باز مشخص میکنیم، و اگر نیست باز در از همون یک نفر ادالت. و اینجا میبینید در پایین سمت چپ قیمت به 176 درهم تغییر پیدا کرد بر طبق اون پکیجی که ما انتخاب کردیم، و روی بوکنا میزنیم و منتظر میشیم که صفحه بعدی رو برامون بیاره. خب در صفحه بعدی اطلاعات کلی رو به ما میده و به ما یه تایملاین یا ددلاینی میده که مشخص کنه ما باید این اطلاعات رو پر کنیم. اینجا خب کسی شماره ایران داره میتونه شماره ایرانش رو بزنه، شماره کشور دیگر هم داره میتونه ازش استفاده کنه، و اینجا یونایتد عرب امارات رو میزنیم و یه شماره من اینجا به قولی الکی میدم، نکست رو میزنم، و اینجا کانتکت دیتیل شما اطلاعاتتون ذخیره میشه. در استپ بعدی گزینه پیمنت متد هست که بحث اصلی ما برای ایرانی‌های عزیزی که در داخل ایران هستن این قسمت هستش که شما باید اگر کارت به قولی بین‌المللی داریم مثل ویزا کارت، مستر کارت، کردیت هایی که بتونید اینترنشنال پیمنت انجام بدید، پرداخته بین‌المللی انجام بدید، از طریق اونها به راحتی میتونید شماره کارت، تاریخ انقضا و سی وی وی رو بزنید و نکست رو بزنید و بره برای مرحله پرداخت انجام بشه و تیکت شما به صورت الکترونیکی صادر میشه و توی گوشی شما باقی میمونه. و خدمت شما عرض کنم در زمانی که حضوری میرید به برج خلیفه و قسمتی که ورود هست، فقط کافیه این تیکت آنلاین رو، بلیتی که خریدید رو نشون بدید، اونجا با دستگاه اسکن میکنن و میتونید وارد برج خلیفه بشید. خب ما در این قسمت پیمنت متد میخوایم یه اطلاعات رو بدیم که ببینیم چه راهکارهایی وجود داره. پس بریم سراغ اطلاعات ببینیم که آیا کاری در رابطه این میشه کرد یا نه. خب این قسمت که به قسمت کارت میرسیم و بعد کارت بین‌المللی شما بزنید دیگه یه مقدار داستان هستش. به خاطر همین شما اینجا تو این قسمت یا باید از کسی کمک بگیرید که خارج از ایران زندگی میکنه، دوستی، فامیلی، آشنایی که کشور دیگری هست، و اون آدم برای شما پیمنت رو انجام بده. برای این کار هم اون آدمی که تو کشور دیگه هست به تب میتونه اون برنامه رو، این اپو بریزه، با شماره‌ای که شما با ایمیلی که شما رجستر کردین دوباره وارد برنامه بشه و شماره کارتش رو بزنه، این هم چیزایی که ما داریم، اکسپایری دیت و سی وی و بقیه داستان ها، و نکس رو بزنه و بره برای پرداخت. وقتی پرداخت رو انجام بشه این دیگه قطعی بوک میشه، یک رسید دیجیتالی توی گوشی به شما میده. یه موقعی هست که شما ممکن است کسی رو در کشورهای دیگه نداشته باشید که بخواد این کار انجام بده، یا اصلا دارید نمیخواید رو بزنید، یا اصلا ممکن برای تو انجامش ندن. عمدتا کسایی که کشورهای دیگه زندگی میکنن درگیر بحث مالیات و این چیزا، میگن آقا مثلا ما این کار رو بکنیم برامون داستان میشه، مالیاتش رو بدیم از این حرف. حالا خدمت شما عرض کنم چه راهکار دیگه وجود داره. شما وقتی وارد امارات میشید، حالا من کشور دیگر رو بررسی کرد که آیا این راهکار وجود داره یا نه،
در امارات فروشگاه کارفور که من ویدیوشو گذاشتم، میتونید ببینید فروشگاه کارفور رو. تو قسمت صندوقایی که داره، چندین صندوق داره کارفور، یه کارت‌های مخصوصی دارن در از تو اون قسمت صندوق که این کارته، یه کارت‌های مقوایی دارن، عین اپل گیفت دیدین یا گوگل پلی گیفت که مثلا یه چیزایی که پولی هست شما میتونید بخرید. شما اینکه مثلا ویزا کارت و مستر کارت و اینو ندارید، میرید مثلا اپل گیفت میخرید یه کارت و اون اعداد رو وارد میکنید و دقیقا مثلا همون پیمنت رو انجام میده براتون. تو کارفور هم من خاطرم هست، چون یه بار خودم این اوایلی که تازه اومده بودم امارات این کار انجام دادم، یه کارتایی هستش تو کارفور میفروشم، شاید حالا شاید جای دیگه ای هم داشته باشه ولی من تو کارفور دیدم. تو قسمت صندوق کارت رو میفروشن، روش کدی هستش که فکر میکنم که بشه این پیمنت های بین المللی رو انجام داد برای امارات رو. خدمت شما عرض بکنم که باید برید ازشون بپرسید اگر میخواید از طریق این اپ این بوک رو انجام بدید یا حتی آفرهای دیگر رو انجام بدید، برید ازشون بپرسید که این کارت رو میتونن هندل بکنن. اگر کارت اوکی بود و میتونست این کار رو براتون انجام بده، کارت رو میخرید و این شماره رو وارد میکنید. خب بعد یه هزینه‌ای به قولی بابت کارت هم باید بدید دیگه که بتونید این کار رو انجام بدید. حالا من نمیدونم دقیقاً این کارت میتونه این پیمنت رو انجام بده یا نه، اینو حتما بپرسید، چون اون موقع این کارت این کار رو انجام میداد، این پیمنت رو انجام میداد، میشد باش چیزهای مختلف خرید. اگه میخوای از طریق اپ در اصل این کار رو انجام بدید که باید این روش رو تست بکنید، ولی اگر یه موقعی نشد باید دیگه برید سراغ در اصل دو تا مورد. یک مورد اوله که گفتم، کسی که در کشور دیگه باشه و بتونه اون پیمنت رو برای شما انجام بده و بوک کنه، حالا شما بعدا پولش رو بهش بدید. یکی هم اینه که اگر با تور میاید، تور منظورم اون کسی که لیدر توری که شما رو همراهی میکنه تا هتلتون، اینا عمدتاً بلیت اینا رو دارن و بلیت جای مختلف رو میفروشن، یه مقدار ارزون تر از خودگیش هست. خب پس من این نکته رو بگم، ما سه تا راه خرید داریم. یک، من از بدترینش میگم، بدترین روش خرید اینه که شما حضوری تشریف ببرید در از برج خلیفه که از طریق همون دبی مال که میرید، فیلمش من گذاشتم دبی مالو، اونجا جایی هستش که یعنی گیشه هست، میتونید در از تیکت برج خلیفه رو بخرید. همیشه گیشه ها گرونترین قیمت رو میدن. دو، بحث در از لیدر توری هستش که شما رو همراهی میکنه، میتونید از اون بخرید، یه مقدار ارزون تر از در اصل. راه دوم راهی هستش که شما از لیدر تورتون بخرید که ارزون تر از گیشه در میاد. و راه سوم که ارزون ترینه و همیشه آفرهاش آفرهای خوبی هست، از طریق همین اپ ها و سایت ها برید جلو و در از یا یکی رو پیدا بکنید که پیمنتش رو انجام بده، و یا اینکه برید کارفور بپرسید ببینید که آیا اون کارت ها این کار رو انجام میدن. چون من این کار رو قبلا انجام دادم، نمیدونم که آیا برای این مسئله هم هست یا نه، چون به طب باید این پیمنتش اول انجام شه. این شکلی حالت رزرو با کش نیست که مثلا بگی اوکی من رزرو کنم بعد برم اونجا پول نقد بدم. متاسفانه این شکلی نیست، چون تعداد تقاضا خیلی زیاده، از سراسر جهان میان دبی، این شکلی نیست، باید حتما پول پرداخت بشه به صورت آنلاین. و خدمت شما عرض کنم شما از این طریق و در آخر کار که قیمت رو مشخص کرده، مثلا الان اگر ما این پیمنت رو هم میزدیم، اطلاعات کارتمون هم میزدیم و نکست رو میزدیم، میرفتیم مرحله بعدی، 176 تا 176 درهم لول 100 و
اون لولی که انتخاب کردیم و 176 درهم واسه ما حکم میکرد برای اون ساعت 10 روزی که انتخاب کردیم و تو که میرفتیم اونجا و اون تیکت آنلاین رو به مسئول در از ورودی برج خلیفه نشون میدادیم از طریق گوشیمون و اوکی بود میرفتیم دیگه داخل. پس این مرحلهش پس این مراحلی بود که شما باید در نظر داشته باشید که بتونید بوک رو انجام بدید. به جز برج خلیفه جاهای دیگه هم داره، دبی آکواریوم داره، نمیدونم باز این کشتی ها و قایق های بزرگی که اونجا به قولی هم شام میدن هم چیزهای مختلف داره، پالم جمیرا رو داره، دبی فریم و فریم دبی رو داره، چیزهای مختلف، آفرهای مختلفی داره که شما میتونید این آفرها رو انتخاب بکنید. بحث فقط گیر همون پیمنت. و من یکی از دلایلی که تو ویدیو در اصل اجاره اتاق در اصل پرایوت و اجاره خونه به شما گفتم شاید این رو من بسازم به خاطر اینکه همون دغدغه همون بحث پیمنت است. ما به قسمت پیمنت میرسیم. ایرانی که تو کشور ایران زندگی کرده برای یه سفر اومده اینجا و هیچ کارت بین المللی نداره، خب میمونه دیگه، نمیتونه از این آفرهای خیلی خوب استفاده کنه. فقط خواستم نحوه در اصل این آفرها رو و بوک کردنش رو بهتون نشون بدم که انشالله بتونید ازش استفاده کنید دیگه. مرسی از اینکه نگاه کردید. فعلا.